خبری از تحولات قیام مردم سوریه. به گزارش تلویزیون الجزیره، گردان‌های ارتش آزادی سوریه موفق شدند کلیه مواضع متعلق به گروه داعش در حومه ادلب، حسکه و حلب را از آنها پس گرفته و بر آنها مسلط شوند. به این ترتیب نیروهای داعش از شهرک اتمان واقع در مرز سوریه و ترکیه عقب نشینی کرده، کلیه مقرات خود را تحویل ارتش آزادی سوریه دادند. از طرف دیگر ائتلاف ملی سوریه طی بیانیه‌ای حمایت کامل خود را از عملیات ارتش آزادی علیه گروه داعش اعلام نمود. تلویزیون اورینت گزارش داد رزمندگان ارتش آزادی سوریه در شهر حلب به عناصر داعش 24 ساعت مهلت دادند تا تسلیحاتشان را تحویل دهند و از شهر خارج شوند. این رویدادها بعد از نبردهای خونی نیست که میان رزمندگان ارتش آزادی سوریه و ایشپ نظامیان اعزامی رژیم ایران و مالکی در جریان بود که طی آن ایشپ نظامیان از شهر هارم در حومه ادلب به طور کامل بیرون رانده شدند. منابع ارتش آزادی سوریه اعلام کردند شبه نظامیان جنایتکار داعش قبل از فرار از شهر هارم زندانیان دستگیر شده توسط اسد در این شهر را اعدام کردند. ائتلاف جدیدی از رزمندگان سوریه با نام ارتش مجاهدین برای مقابله با شبه نظامیان موسوم به داعش که ساخت و پرداخته رژیم آخوندی، اسد و مالکی است تشکیل شد. به گزارش خبرگزاری فرانسه، این ائتلاف جدید شامل 8 گروه از رزمندگان است. آنها طی اطلاعیه‌ای اعلام کردند عهد می‌کنیم با شبه نظامیان موسوم به داعش که قانون خدا را نقض کرده بجنگیم. شبکه حقوق بشر سوریه مستقر در لندن اعلام کرد حداقل 36 تن از گروه موسوم به داعش، شبه نظامیان وابسته به رژیم آخوندی، اسد و مالکی در ادلب توسط رزمندگان ارتش آزادی سوریه به هلاکت رسیدند و بیش از 100 تن از آنها به اسارت رزمندگان درآمدند. ائتلاف ملی سوریه نیز طی اطلاعیه‌ای از عملیات رزمندگان ارتش آزادی سوریه علیه این گروه تبهکار حمایت و اعلام کرد این گروه شبه نظامی در جهت منافع رژیم اسد عمل می‌کند. عمار الواوی مسئول دفتر ارتش آزادی سوریه تأکید کرد گروه عراق و شام یک باند وابسته به اسد، عراق ایران است و هدف آن منحرف کردن انقلاب سوریه از مسیرش است. به گزارش تلویزیون اورینت وی تاکید کرد بخش بزرگی از این گروه با هدف کشتن رزمندگان ارتش آزادی و ربودن آنها به سوریه اعزام شده است. اما الواوی افسود ارتش آزادی سوریه بر آن است که نقاب از چهره این گروه بردارد.